خب منم سلام عرض میکنم خدمت بیننده های ماکست. من چارلز بوکوفسکی ام. واقعا نمیدونم چرا منو برداشتن و بردن اینجا، از کار و زندگی هم انداختنم. ولی خب به نظرم ایدهشون باحاله و دیگه با پیشنهادی که به من دادن منم دوست داشتم که تو این پادکست باشم. ولی خب قرار نیست براتون داستان شیرین با ابروی صورتی تعریف کنم. زندگی من پر از مسائل سختی، گشنگی کشیدن، بیپولی و هزاران چالشی که تو زندگیم داشتم. پس خودتون رو آماده کنید برای زندگی بی‌سانسور و پر از چالش. من چارلز بوکوفسکی ام. متولد 16 آگوست 1920 و خب به گفته مجله تایمز ملک الشعرای فرودستان آمریکا و به گفته سارتر و ژنه بزرگترین شاعر آمریکا. من نویسنده، شاعر، رمان نویس آلمانی آمریکایی ام و خب یکی از برجسته ترین نماینده های جنبش ریالیسم کثیف. ریالیسم کثیف حالا داستانش چیه؟ اسم این موضوع زمانی به وجود اومد که جنبش ادبی و معاصری توی آمریکا بود، تو آمریکای شمالی. این چیکار میکرد؟ میومد بیان میکرد اون زندگی روزمره بی تکلف و بدون پیچیدگی. تو کل دوران زندگیم هزاران قطعه شعر، صدها داستان کوتاه و چندین رمان خلق کردم ولی لعنتی هیچ کدومش نمیخواست به نتیجه برسه. حالا که دیگه آخر عمری شدم و 4 نفر منو میشناسن، به نظرم سخته اون پاداشی نیستش که من سالهای زندگیم رو صرفش کردم و الان که دیگه دارم میمیرم بخوان معدود افرادی منو بشناسن. بیشتر شهرتم به خاطر کتاب ساندویچ ژامبون، اداره پست، زنان، هزار پیشه و داستان‌های جنون معمولیه که همشون هم توی سبک ریالیسم کثیفن. یعنی میومدم با یه لحن بی تکلف بدون اینکه بخوام در نظر بگیرم یک موضوع قرار خیلی با ادب و شیک و پیک باشه، میومدم حرفمو میزدم. یعنی اگر شکسپیر بود از این موضوع ناراحت میشد. و خب حالا این ریالیسم کثیف چجوری بود جریانش؟ یعنی یه جوری اون نحوه بقا توی جامعه فاسد و آسیب دیده رو به تصویر میکشیدم. اگر بخوام بیشتر راجع به خودم بگم، خیلی دیگه بزنیم به جریان خانوادگی و اصل و نسب و ریشم، من هنری چارلز بوکوفسکی ام که تو شهر آندرناخ آلمان به دنیا آمدم. پدرم هنری بوکوفسکی آمریکایی آلمانی بودش که توی ارتش آمریکا توی آلمان خدمت میکرد و بعد از اینکه خدمتش هم توی آلمان تموم شد اونجا موندگار شد و با مادرم کاترینا فت ازدواج کرد. بذارین از همین اول بهتون بگم که من قرار نیست باهاتون خیلی با ادبانه صحبت کنم و بخوام با لفظای شیک و مجلسی باهاتون حرف بزنم. من قراره باهاتون روک و راست زندگیمو بگم، چیزی که درکش کردم، چیزی که زندگیش کردم. پس اگه حال نمی‌کنید با این ماجرا، بهتره که این ویدیو رو ببندین و برید کسی دیگر رو ببینید. کاترینا یعنی همون مادرم، خواهر یکی از دوستای آلمانی بابام بود که خب بدونه که دوستش هم متوجه بشه، بابام با حرکتای زیگزالی تونست مدت طولانی رو با مادرم تو ارتباط باشه و یه ماه قبل از اینکه منم به دنیا بیام با هم دیگه ازدواج کردن. بعد اینکه من به دنیا اومدم، پدرم تونست پیمانکار ساختمون بشه و به واسطه همین حضورش تو ارتش آمریکا تونسته بود پول عجیبی رو به جیب بزنه. ولی خب انقدر تورم زیاد شده بود برامون که وضعیت داغون آلمان توی جنگ، این اتفاق افتاد که ما تصمیم گرفتیم از اونجا بریم و توی آمریکا ساکن بشیم. خلاصه بعد از اینکه اونا رفتن آمریکا، من اونجا به دنیا اومدم تو شهر لس آنجلس که یه جورایی میشد سرزمین اجدادی پدرم. من تو خانواده آسایش و حمایت عاطفی که الان خیلی‌ها دارن نداشتم. بعد از اینکه اومدیم آمریکا، پدرم بیکار بود و درد و اضطرابی که خودش داشت و میریخت رو سر من. یعنی میدونین خیلی فضای جالبی نبود. خندایی هم که دارم از اون فشاری که تحمل کردم تو سن. بذارید پس با یه سوال ازتون شروع کنم. تا حالا با تسمه تیغ کتک خوردین؟ تقریبا 3 بار در هفته از 6 سالگی تا 11 سالگی کتک می‌خوردم. میدونین چقدر کتک میشه؟ به خاطر همین کتکا بودش که یه آموزش ادبی فوق‌العاده برای من درست کرد. میدونید چرا؟ به خاطر اینکه شما هر بار کتک بخورین، اونم بی دلیل، میتونید یاد بگیرید که چجوری اون چیزی که منظورتونه رو بیان کنید. خیلی عجیبه، اما خب اتفاقی بود که برای من افتاد. فراه گریزی هم ازش نبود. ولی خب اگر بخوام راجع به پدرم بگم، درسته که پدرم پدر خوبی نبود، اما به نظرم معلم خوبی بود. میدونید چرا؟ به خاطر اینکه اون به من درد رو یاد داد. درد کشیدن بدون علت. درد کشیدن بدون منطق. خب مامانم هم که مسلماً از عصبانیت پدرم میترسید. بی صدای گوشه وای میستاد و شاهد کتک خوردن من بود. تو دوران مدرسه به خاطر طرز لباس پوشیدن و انگلیسی حرف زدنم با لهجه آلمانی از طرف بچهای همسن و سال خودم مسخره میشدم. تو دوران مدرسه آدم طرد شده به حساب میومدم. یادا گذشت، رسیدیم به دوران نوجوانی. اون موقع صورتم پر از جوش شده بود که همین مسئله باعث انزوا و تنهاییم شد. البته خب هر چقدر که الان دارم به این موضوع نگاه میکنم، این اتفاق تو جهانبینی من تو بزرگسالی هم تأثیر گذاشت. میدونید
وقتی که تحت تاثیر دوران کودکی سخت و تنهایی باشی این اتفاق برات میفته. باعث شد که این اتفاق رو توی نوجوانی تجربه کنم. ولی خب باید اقرار کنم بهتون که این بهترین اتفاقی بود که برام اتفاق افتاد. یه جوری من تو زندگیم به تنهایی معتاد شدم. یعنی اگه هر روز کمی با خودم تنها نمیموندم اون شارژ اجتماعیم کم میشد و انگار ضعیف و ضعیف‌تر میشدم. ولی خب این چیزی نیست که بخوام بهش افتخار کنم، ولی خب وابسته‌اش شده بودم. تاریکی داخل اتاق برام شده بود مثل یک نور روشن کننده زندگیم، مثل نور آفتاب. این تجربه کاری کردن که تمایل به ابراز درونیاتم از راه نویسندگی درون من به خود ایجاد بشه. برای فرار از رنج به خوندن پناه بردم و بیشتر وقتم رو توی کتابخونه‌های محلی سپری می‌کردم. خودتونم میدونید دلیلش چی بود. توی سالهای اولیه نوجوانی، زمانی که با ویلیام بالدی آشنا شدم، و من اولین نفری بود که منو با الکل آشنا کرد. و به نظرم الکل اینجوری بود که قراره برای مدت طولانی دوست من بمونه. قراره به من خیلی کمک کنه. بعد از اینکه فارغ التحصیل شدم از دبیرستان لس آنجلس، به مدت 2 سال توی کالج لس آنجلس دوباره درس خوندم و با ایده نویسنده شدن توی دوره‌های هنر و روزنامه‌نگاری و ادبیات شرکت کردم. زمانی که آمریکا وارد جنگ جهانی دوم شد، در برابر دوستام و پدرم برای پیوستن به نظام مقاومت کردم و به همین دلیلم دانشگاه رو ول کردم و بی هدف به انجام مشاغل مختلف پرداختم توی لس آنجلس. و خب همیشه هم لس آنجلس برام کافی نبود و مجبور بودم توی شهرهای مختلف بگردم و دنبال کار باشم تا یه حقوق بخور و نمیری پیدا کنم و زنده بمونم. توی 22 جولای 1944 با ادامه جنگ توسط مأمور FBI توی فیلادلفیا، جایی که اون زمان زندگی می‌کردم، به اتهام فرار از سربازی دستگیر شدم. اینم شانس من بود. زمانی که آمریکا با آلمان نازی می‌جنگید، خیلی از آلمانیایی که مثل من بودن به اتهام بی‌وفایی متهم شدن. ولی خب منو برداشتن بردن اونجا و 17 روزم توی زندان مویامنسینگ توی فیلادلفیا زندانی بودم که بعدش هم توی یه معاینه روانی از بخش آزمون فیزیکی اجباری ورود به سربازی بود مردود شدم. بهم گفتن که برای خدمت سربازی به درد نمیخورم و معافم کردن. خیلی عجیبه. 17 روز زندگیمو بی‌دلیل برداشتن منو بردن تا آخر بگن که معافی. خب من که همون اول میدونستم. خلاصه رویای نویسندگی توی اولین بار توی سن 23 سالگی به ذهنم خطور کرد و داستان کوتاهی به اسم عواقب یک یادداشت بلند مردود رو نوشتم که توی مجله استوری به چاپ رسید. 2 سال بعدش داستان کوتاه هم به اسم 20 تشکر از کاسلدان توسط نشریه بلکسان منتشر شد و تقریبا بعد 1 دهه توی این حیطه که فعالیت داشتم نوشتم و به خاطر دردسرای روند چاپ و این مسائل و انتشار کلا رها کردم. گفتم بیخیالش نمیخوامش. و خب اون دوره انقدر شرایط سختی برام بود که ناامید و افسرده شدم. تو این 10 سالی که توی لس آنجلس زندگی می‌کردم به کار موقت با حقوق پایین مشغول بودم و توی اتاقای ارزون زندگی می‌کردم. تو تمام این مدت به صورت افراطی مشروب می‌خوردم. تغذیه نامناسبی داشتم. شرط زندگیم افتضاح بود. میدونین من با استعداد بودم. میدونین ازتون میخوام به دستاتون نگاه کنید. کاری که خود من کردم. به دستام نگاه میکردم و به خودم فکر میکردم که میتونستم با این دستا پیانیست بزرگی بشم. یه چیز دیگه، ولی دستام چیکار کردن؟ یه جاییمو خاروندم، چک نوشتم، بند کفشمو بستم، سیفون کشیدم. احساس میکردم ذهنم و دستامو با هم دیگه حروم کردم. این وضعیت برای طولانی مدت ادامه داشت. اوایل دهه 50 تو اداره پست لس آنجلس کار میکردم. اما بعد 2.5 سال این شغل رو رها کردم و متوجه شدم که این کار نیست که دنبالشم. تو سال 1955 به خاطر زخم معده وخیمی که عواقب زندگی ناسالمم بود، وقتی که شما چیزی برای خوردن نداشته باشی قطعا زخم معده میگیری و چیزی هم بود که برای من اتفاق افتاد. بستری شدم خلاصه. یادم وضعیتم انقدر بد بود که مرگو با چشمای خودم میدیدم. بعد از زمانی که از بیمارستان ترخیص شدم، وارد دنیای جدید شدم و نوشتن شعر رو امتحان کردم. تو سال 1957 با باربارا فرای که اونم شاعر بود و نویسنده ازدواج کردم. ازدواجی که تو سال 1959 به جدایی ختم شد. میدونین 2 سال زندگی کردن برای من خیلی سخت، شرایط و اوضاع عجیبی بود. چیزی هم که میتونم راجبش بهتون بگم اینه که زنها، علل خصوص زنه خوب، منو میترسونن، چون که اونا به تدریج روح و جونتون رو طلب میکنن و وقتی که یه زن باهاتون چپ افتاد دیگه باید فراموشش کنید. زنا میتونن عاشقتون باشن اما بعدن چیزی درونشون عوض میشه. اونا میتونن براتون وایسن و توی جوب جون دادنتون رو ببینن یا با یه ماشین از روتون رد بشن، بعدم بیان روتون تف کنن. متاسفانه باربارا بعد مدتی از دنیا رفت و وضعیت روحی روانی به هم ریخت. همین موضوع هم باعث شدش که دوباره به شعر و الکل رو بیارم. تو دهه 40 زندگیم دوباره به اداره پست لس آنجلس برگشتم، چه که 10 سال پیش تو اونجا کار میکردم. احساس بیهودگی میکردم. میدونین اگه بخوام روک حرف بزنم حالم از همه چیز به هم میخورد. نه من قرار بود به جایی برسم، نه کل دنیا. همه ما فقط ول میگشتیم و منتظر مرگ بودیم. تو فاصله همه کارهای کوچیکی که میتونستم بکنم سعی میکردم فضای خالی رو پر کنم. انگار جزء نباتات بودم. فقط نمیدونم چه جور گیاهی بودم. احساس میکردم یه شلغمم. همزمان که توی اداره پست کار میکردم به نوشتنم ادامه دادم.
و قبل از شروع شدن شیفتم از هر وقت خالی که داشتم برای نوشتن استفاده کردم. این رویه رو برای چند سالم ادامهش دادم و خیلی از آثارم هم توی مجله زیرزمینی مختلف منتشر کردم که هیچ کدومم به موفقیت نرسیدم. تو سال 1964 با فرانس اسمیت آشنا شدم که بعد مدتی هم صاحب دختر شدیم که اسمش هم گذاشتیم مارینا لوئیس. و خب اسمیت و من با هم دیگه هیچ وقت ازدواج نکردیم، ولی خب همخونه بودیم. همچنان هیچی هم تو زندگیم تغییر نکرده بود. حسم نسبت وضعیتم تو اون زمان اینجوری بود که بعضی زندگی‌ها انگار برای هدر رفتن آفریده شدن. من از درون احساس پوچی می‌کردم، ولی خب خوشبختانه گربه‌ها منو همیشه نجات میدادن. اونا جسارت رو به من برمیگردوندن. اونا معلم من بودن. همیشه اسم به گربه اینجوری که هر چقدر بیشتر گربه داشته باشین بیشتر زندگی میکنین. با 100 تا گربه بیشتر هم موقعی که 10 تا گربه دارین عمر میکنین. روزی بالاخره این قضیه ثابت میشه و مردم هزاران گربه خواهند داشت. بعد از این شرایط تصمیم گرفتم به عنوان نویسنده و شاعر یه سبک جدیدی رو امتحان کنم. سبکی که بیشتر از الکل، زنا، رابطه جنسی، خرم‌مالی بیهوده برای زندگی کردن و روزمرگی و مرگ با مخاطبان بشینم صحبت کنم. برای مدت کوتاهی هم توی توزان زندگی کردم، جایی که با جان و جپسی لووب دوست بودم. اونا با همکاری همدیگه مجله ادبی د اوتسایدر رو منتشر کردن و بعضی از شعرام هم چاپ می‌کردن. اونا از من قلب من در دست او اسیره رو توی سال 1963 و صلیب در دست مرگ توی سال 1965 رو منتشر کردن. یادم هزینه‌های چاپ از قماربازی جان وب تو لاس وگاس تامین می‌شد و همزمان با انتشار داستان‌های کوتاه هم تو مجلات طرفدار زیادی پیدا کردم و مورد توجه منتقدای ادبی قرار گرفتم. اما خب شرایط برام خیلی هم خوب نبود، به خاطر اینکه سبک متفاوت و بدون سانسوری که داشتم، هجوم انتقادا و یه سری منتقدا خب همیشه برام بود. یعنی یه جوری کارام و توهین‌آمیز برای ادبیات تلقی می‌کردن و میشناختنش. ولی خب تو همین دوران دوستیم با فرانس داسکی شروع شد. با هم دیگه بحث می‌کردیم و بعضی اوقات هم کارامو به کتک و زد و خورد می‌کشید. داسکی یکی از دوستای جان و جپسی لو بود و اونجا زندگی می‌کرد و به کار چاپ می‌رسید. ما این مدتی با هم توی نیو اورلینز زندگی کردیم و بعد این مدت هم جان وب درگذشت. همه چیز به پایان رسید توی اون قسمت برای من. توی سال 1969 بعد بستن قرارداد با انتشارات بلک اسپارو پرس و ناشرش جان مارتین، حقوق مادام العمر حدوداً $100 رو به دست آوردم. و خب پرداخت این حقوق به شرطی بودش که کارمو توی اداره پست ول کنم. همین جریانم باعث شدش که کارمو توی اداره پست رها کنم و به نوشتن حرفه‌ای تمام وقت مشغول بشم. کی فکرشو می‌کرد که من بتونم با انتشاراتی قرارداد همکاری امضا کنم؟ میخوام راجع به این موضوع درسی که زندگی بهم داد و با شما به اشتراک بذارم. ولی خب میخوام بهتون یه چیزی رو راست بگم. الان که اینجا نشستم و اسم چارلز بوکوفسکی رو یدک میکشم، منو دارن تحویل میگیرن. و یعنی اون موقع اصلا اگه حرف میزدم کسی گوشش بدهکار نبود. اصلا اهمیتی نداره. البته خب حقم داشتن دیگه. کی میاد بشینه پای صحبت دائم الخمر رو بازنده؟ مطمئنم خیلیتونم شرایط سختی تو زندگی دارین و مثل اون موقعی من هممون توی یه بخشی از زندگی شرایط سخت و دشوار داریم و راه فراری هم از دستشون نیست. ولی تردید نکن که یه نوری هست. شاید اونجوری نباشه که گفتن، اما اونطوری هستش که تاریکی زندگیت رو نمایان کنه و زندگیت رو تحت تاثیر قرار بده. درسته که پولی که میگرفتم زیاد نبود، ولی وقتی که به گذشته نگاه میکنم، شکستای پی در پی توی پیدا کردن نشریه برای چاپ کردن کارام تو ذهنم تداعی میشد و این اتفاق ارزشمندتر از اون چیزی بودش که برام جلوه میکرد. تو سال 1971 از اون موقع که 49 سالم بود، 2 تا گزینه بیشتر جلو روم نبود. یکی این که تو اداره پست بمونم و هر روزهای تکراری رو بگذرونم و احمق بشم، یا از اداره پست بزنم بیرون و وانمود کنم که نویسندم و یه پول بخور نمیری هم به دست بیارم و گرسنه باشم. من راه دوم انتخاب کردم. تصمیم گرفتم که گرسنه باشم تا اینکه کاری که دوستش ندارم رو بخوام انجام بدم. کمتر از یه ماه بعد از ترک اداره پست، اولین رمانم به اسم اداره پست رو تموم کردم و منتشرش کردم. احتمالاً می‌خواید بهم بگین که چه اسم خلاقانه‌ای هم گذاشتی روش. دیگه همینه که هست. از اونجایی که مارتین به خاطر حمایت مالی که ازم می‌کرد و خب به خاطر اون کمک‌های بزرگی که تو شرایط سختی داشتم به من انجام داد، تصمیم گرفتم که کار بعدیمو، یعنی هزار بیشه و کار بعدیمو با انتشارات بلک اسپارو بسپارم. تو سال 1976 لیندا لی بیلی که اون موقع صاحب یه رستوران هم بود، برای اولین بار همدیگه رو دیدیم. از همدیگه خوشمون اومد. یه سوال ازتون دارم. چطور میتونید بگید که عاشق یه نفری؟ اگه نظر منو بپرسید، باید بپذیریم که عشق تنها نتیجه رویاروییه. این اتفاق بین من و لیندا اتفاق افتاد و همیشه از این بابتم خوشحالم. 2 سال بعد از شرق هالیوود، جایی که چندین سال اونجا زندگی کردم، به بندر سن پدرو و جنوب شهر لس آنجلس نقل مکان کردیم. تو سال 1978 یکی از معروف‌ترین رمان‌هایی که نوشتم و به اسم زن به چاپ رسوندم. این کتاب به صورت خلاصه واقعیت‌های زندگی یه نویسنده رو به تصویر می‌کشه و به بررسی روابط و عشق و خشم و تحمل توی جامعه معاصر می‌پردازه. تو سال 1982 رمان ساندویچ ژامبون رو منتشر کردم. این رمان به نحوی اتوبیوگرافی خودمه که یه پسر بچه توی محله فقیرنشین که به خاطر صورت پرجوشی که داره از همسن و سالاش جدا شده و دیگران همیشه طردش می‌کنن و
محبوبیت هم بین بقیه افراد نداره. تو سال 1983 دو تا از مجموعه داستان‌های کوتاه من منتشر کردم به اسم موسیقی آب گرم و زیباترین زن شهر که محوریت داستانشون هم در مورد الکل و قمار و خشونت و این مسائل توی فرهنگ لس آنجلس. تو تمام این مدت با لیندا زندگی می‌کردم. در نهایت هم تصمیم گرفتیم که تو سال 1985 با هم دیگه ازدواج کنیم. تو سال 1989 رمان هالیوود به چاپ رسید. منتقدا راجع به این کتاب این نظر داشتن که کتاب‌های جنجالی و بحث برانگیز زیادی درباره زندگی تو هالیوود وجود داره. اما خب هیچ کدوم به اندازه این رمان شاعرانه و مخاطره آمیز نیست. یعنی یه جورایی هیچکس فکر نمی‌کرد که من اینقدر واضح و شفاف این جریان نگاه کنم و واقع بین باشم. همه سعی می‌کردن دنیای تقریبا سانسور شده ای رو نشون بدن. این رمان بر اساس تجربه خودم بود در مورد نوشتن یه فیلمنامه که دیدم چقدر اون فضا دارک و کثیفه. تو این رمان شخصیت اصلی داستان مثل رمان‌های قبلیم هنری چیناسکی بود که توی سفر پرفراز و نشیبش از یه شاعر به یه فیلمنامه نویس تبدیل میشه و با تعدادی از ستاره شناخته شده سینما روبرو میشه. از پوچی و خودشیفتگی بعضی از افراد فعال توی صنعت سینما میاد پرده برداری میکنه و راجبش صحبت میکنه. خلاصه تو 1994 نوبت به چاپ عامه پسند رسید که این کتابو واقعا خودم هم دوستش دارم. این کتاب بقیده خیلی هم شناخته شده ترین اثر و معروف ترین اثری که خلق کردم. البته واسه خودم هم این اثر خیلی خاصه چون از لحاظ زمانی آخرین اثری بود که ازم به چاپ رسید. من وقتی در حال نوشتن این رمان بودم متوجه شدم که تقدیر بازم لعنتی با هم ساز ناسازگاری داره و خب سرطان خون اومد سراغم. حالا هوای این رمان کاملا تاثیر گرفته از حال وخیمم توی اون زمان و تجربه نزدیکی به مرگ. عامه پسند داستان زندگی کاراگاهی به اسم نیکی بلانه که برخلاف انتظار اونقدرم زیرک و باهوش نیست. کاراگاهی که اگه این ویژگی‌ها رو نداشت بعید بود تو این داستان جایگاهی داشته باشه. این رمان همونقدر که از اسمش مشخصه متنش ساده و قابل درکه. دیگه کم کم نفسای مرگ و بعد تموم کردن این داستان پشت گوشم حس می‌کردم. با این حال اصلاً نمی‌ترسیدم. من یکی دو بار توی زندگیم به شدت به مرگ نزدیک شده بودم. فقط داری میری که از دست هر جا که شده راحت باشی. وقتی 35 سالم بود توی بیمارستان داشتن منو مرده اعلام می‌کردن. ولی در نهایت نمردم و از بیمارستان مرخص شدم و به من گفتن اگه یه پیک دیگه مشروب بخوری دیگه کارت تمومه. منم لج کردم باشون و سری رفتم بارو 2 تا آبجو سفارش دادم تا زودتر این داستان تموم شه. ولی خب بازم این اتفاق نیفتاد. خلاصه می‌خواستم این جنگو تموم کنم و با هم دیگه به این نابرابری بخندیم. ولی خب اونقدری زندگی کنیم که مرگ از گرفتن جونمون به خودش بلرزه. شاید عجیب باشه براتون ولی این یه جور بی‌اعتنایی به همه کسایی بود که به من دروغ گفته بودن. میدونی اسمشو چی میذارم؟ اسمشو میذارم طولانی ترین سفر. به نظرم زندگی با کسی که دوستش نداری و داری باهاش زندگی می‌کنی بدتر از مرگه. 8 ساعت کار کردن تو جایی که از اونجا نفرت داری بدتر از مرگه. و همه این جریانات برای ما پیش میاد تا بفهمیم که واقعا مرگ خیلی بهتر از کارهایی که ما تو زندگیمون داریم انجام میدیم. خلاصه تو 9 مارس سال 1994 بلیت یه طرفم به طولانی ترین سفر زندگیم صادر شد و من از دنیا رفتم. درسته که وقتی که معروف شدم نتونستم این فرصت رو داشته باشم که به اون چیزی که میخواستم برسم و یه مقداری اون زندگی راحت‌تر رو میدونین تجربه کنم. ولی خب گور پدرش اتفاقی که افتاده و منم از این اتفاق راضیم. خیلی وقتا بود که منتظر این اتفاق بودم. با خلق کردن این اثری که داشتم تونستم اسم خودم رو حداقل جاودانه کنم. خیلی ممنون که اول از تیم ماکس که منو دعوت کردین به این برنامه و باعث شدین که مردم با زندگی من بیشتر آشنا بشن. اگر از این اپیزود خوشتون اومد حتما این اپیزود رو لایک کنید، سابسکرایب کنید، برامون کامنت بذارید. حتما اون زنگوله کوچیک بغل سابسکرایب رو بزنید تا وقتی ما یه کار جدیدی رو میدیم به شما اطلاع داده بشه. و حتما برامون کامنت بذارید. کامنتتون میتونه هر چیزی باشه، میتونه نظرتون باشه، میتونه انتقادات باشه، میتونه پیشنهادات باشه و حتی راجع به این که ما نفر بعدی که میتونیم بیاریم کی باشه که برای همه جذاب‌تر باشه. ما حتما به این پیشنهادات شما نگاه میکنیم و بررسیشون میکنیم. خلاصه خیلی ممنون که تا اینجا گوش دادین. امیدوارم که از این اپیزود لذت برده باشین. شما رو به خدای بزرگ میسپارم.